عناوین برنامه امروز چشم‌انداز از این قرار است: خبر و نظر، دخیل بستن از فرط وحشت، نگاهی به سراسیمگی و وحشت سردمداران رژیم که آن روی سکه دودودم‌ها و قدرت نمایی پوشالی است. گزارش: یک جنایتکار هرگز نمی‌تواند یک مدره باشد. گزارشی از گفتگو با نیوت گینگریچ، رئیس پیشین مجلس نمایندگان آمریکا، و اینگرید بتانکور، کاندیدای پیشین ریاست جمهوری کولومبیا، در مورد آخوند روحانی، رئیس جمهور جدید ولایت فقیه. در گیومه، اعتراف وزیر اقتصاد رژیم: سونامی بیکاری در راه است. قسمتی از مقاله روزنامه حکومتی آفتاب یزد، هفتم شهریور 1392. در آینه رسانه‌ها، تلاش رژیم آخوندی برای از بین بردن آثار و شواهد قتل عام 67، قسمتی از گزارشی در سایت عفو بین الملل، ششم شهریور 1392. دخیل بستن از فرط وحشت. وزیر خارجه ایران عصر جمعه در گفتگوی تلفنی جداگانه با همتایان اتریشی و پرتغالی خود درباره پیامدهای فاجعه‌بار حمله احتمالی به سوریه هشدار داد. وزیر دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح ایران هم در تماس تلفنی با همتای سوریه خود گفت بازنده اصلی هر جنگی در منطقه آغاز کننده آن خواهد بود. حزب الله در کنار سوریه خواهد بود. جبهه خلق برای آزادی فلسطین که یک نیروی نظامی قدرتمندی است در کنار سوریه خواهد بود و سایر جنبش ها، حتی جنبش هایی که در عراق هستند، اینها هم اعلام آمادگی کردند و حزب الله قطع عمل خواهد شد و از امکانات خودش برای اینکه ضربه بزنه هم به آمریکا و هم به رژیم صهیونیستی استفاده خواهد کرد. کیهان پاسدار جعفری، سرکرده سپاه پاسداران رژیم: آمریکایی‌ها علی‌رغم تجربه‌های تلخ فراوان در افغانستان و عراق، در صورت اقدام نظامی علیه سوریه، دومینوی شکست‌های خود را تکمیل خواهند کرد و سوریه ویتنام دو برای آمریکا خواهد شد. کیهان: آیا فتیله جنگ آمریکا در سوریه نم کشیده است؟ چهارشنبه گذشته اعلام شد حمله آمریکا و متحدانش به سوریه روز پنجشنبه آغاز می شود و سه روز ادامه خواهد داشت. پنجشنبه اما روز خوبی برای آمریکا نبود. انفجار مقر تفنگداران آمریکایی در بیروت یک سال پس از اشغال لبنان توسط رژیم صهیونیستی 23 اکتبر 1983 که منجر به هلاکت 241 نظامی آمریکایی شد، شروع مدلی پیشبینی ناپذیر از این جنگ‌های نامتقارن است و طبعاً توانایی امروز دفاع کنندگان ده‌ها برابر 30 سال پیش ارزیابی می‌شود. سرمقاله جمهوری: باطلاق سوریه بسیار عمیق‌تر و خطرناک‌تر است و اوباما قطعاً در این باطلاق غرق خواهد شد. به اوباما هشدار می‌دهیم مرتکب این اشتباه بزرگ نشود. با ورود به باطلاق سوریه خود را به زحمت نیندازد. ابتکار: نوبت به سوریه رسیده است. غرب در تدارک جنگ همه جانبه علیه تأسیسات زیربنایی و اماکن حساس آن کشور می باشد. نقشه خاورمیانه بزرگ با طرح خاورمیانه سوخته در حال شکل گیری است. این رویکرد به همین جا ختم نمی شود. عربستان، ترکیه، قطر، امارات و دیگر کشورهای مسلمان نیز در نوبت اجرای سیاست سرزمین سوخته می باشند. خبرگزاری فرانسه: جان کری، وزیر خارجه آمریکا، روز جمعه تاکید کرد که شکست بین المللی در انجام یک اقدام نظامی علیه سوریه بر سر حملات شیمیایی رژیم ایران و حزب الله را جری می‌کند. جان کری گفت در صورت خودداری از عمل، رژیم ایران در تلاش برای به دست آوردن تسلیحات اتمی احساس آزادی می‌کند و تشویق می‌شود. نگاهی به اخبار رسانه‌های رژیم در چند روزی که بحث مجازات بین المللی جنایت بزرگ شیمیایی در سوریه مطرحه، دو رویکرد متضاد آشکار میشه. اول دود و دم و نمایش قدرت و دوم هم سراسیمگی و وحشت. از یک طرف از صبح تا شام از امام جمعه نمره موقت
تا سرکرده پاسداران و حتی بسیجی ها عربده کشی میکنن که سوریه باطلاق است. غرب میتواند وارد آن شود، اما خارج شدن دیگر با خودش نیست. ویتنام دوم است، آتشی است که دامنش علاوه بر منطقه دامن غرب را هم خواهد گرفت. اما همزمان با این دو دم ها شاهد دخیل بستن عجیب و غریب وزارت خارجه اعتدالی به سایر کشورها هستیم. مثلا ظریف در تماس تلفنی با بیش از 10 کشور از جمله اتریش و پرتغال نسبت به پیامدهای فاجعه بار حمله به سوریه هشدار میده. در ظاهر ارتباطی بین سوریه و قدرت‌هایی که آماده حمله به اون میشن با کشورهای مثل پرتغال و اتریش نیست، اما برای رژیم ولایت فقیه مثل کسی که داره غرق میشه و به هر خس و خاشاکی چنگ میزنه چاره جز این گونه دخیل بستن ها باقی نمونده. اما چرا این روی کرد با دو دم قدرت نمایی در تناقضه و اون رو خونسا میکنه؟ فکر میکنم که روشنه، چرا که اگر باطلاق و ویتنام دوم و قدرتی که با این دو دم تبلیغ میشه واقعی باشه، چه نیازی به چنین سراسیمگی و دخیل بستن ها وجود داره؟ سراسیمگی و شدت گرفتن ریزش های درونی تا اونجاست که ارگان خامنه ای یعنی کیهان به چند روز تأخیر هم دخیل میبنده و اون رو علامت نمکشیدگی فتیله جنگ در سوریه میدونه. یکی دیگه از علائم افشا شدن دودم های ولایت بارز شدن وحشت در رسانه های باند های رقیبه. مثلا روزنامه حکومتی ابتکار که به رفسنجانی نزدیکه با وحشت زدگی آشکار می نویسه نقشه خاورمیانه بزرگ با طرح خاورمیانه سوخته در حال شکل گیریست. خب این هم از علائم ریزش و بریدگی که از همین حالا آشکار شده. اگر نگاه مختصری حتی به اخبار مربوط به سایر بحران‌های رژیم مثل اتمی و بحران اجتماعی و اقتصادی هم بندازیم که همزمان فعال شده و حلقه محاصره رو برگردن رژیم ولایت تنگتر میکنن، بهتر میشه دلیل سراسیمگی این روزهای سردمدارهای رژیم و انعکاس اون رو در رسانه‌های آخوندی دریافت. یک جنایتکار هرگز نمیتواند یک مدبر باشد. آیا آخوند روحانی توان و اراده تغییر سیاست‌های عمدی رژیم آخوندی را دارد؟ آیا باید همچنان در حکومت ولایت فقیه به دنبال عناصر به اصطلاح میانه رو بود؟ اینها سوال‌هایی است که سیمای آزادی آن را با چند شخصیت برجسته بین‌المللی در میان گذاشت. یکی از آنها نیوت گینگریچ، رئیس پیشین مجلس نمایندگان آمریکا است. او که در بحبوحه تحولات چند روز اخیر سوریه رژیم ایران را دشمن شماره یک آمریکا در خاورمیانه دانست، درباره ماهیت رئیس جمهور جدید این رژیم چنین می‌گوید: من واقعا فکر میکنم که او میتواند آن چهره فریبکاری باشد که بالاخره اثبات میکند یک دیکتاتوری همیشه یک دیکتاتوری است. احمدی نژاد دیکتاتوری اخمو بود و به نظر من روحانی دیکتاتوری لبخند بر لب است. در انتخابات تنها کسانی که برای خامنه‌ای کاملا مورد قبول بودند اجازه یافتند کاندیدا بشوند. روحانی کاملا قابل قبول بوده چون او خودش دیکتاتوری است. انگرید بتانکور کاندیدای پیشین ریاست جمهوری کولومبیا در پاسخ به سوالی درباره ماهیت آخوند روحانی روی زن ستیزی رژیم آخوندی انگشت می‌گذارد. چطور می‌توانیم بگوییم او مدر است در حالی که در شرایطی انتخاب شده که نیمی از جمعیت از کاندیدا شدن محروم بودند؟ هیچ زنی اجازه کاندیدا شدن در انتخابات را نداشت. هیچ میانه روی در آنجا وجود ندارد. این یک دیکتاتوری است. لذا در جواب به این که از نظر من معنی آن برای ایران چیست میگویم مثل قبل یا بدتر از آن، زیرا فقط یک تقلید مضحک است.
آنها تلاش می‌کنند خود را در جلد میش ارائه دهند، در حالی که گرگ هستند. اگر دنیا از خواب بیدار نشود، خواهیم دید که این گرگ چطور گاز خواهد گرفت. البته برخی از حامیان سیاست مماشات همچنان در تلاشند تا این گرگ در لباس میش را میانه رو توصیف کنند. برخی از آنها ابراز امیدواری می‌کنند که روحانی بنبست مذاکرات هسته‌ای را بشکند. برخی هم می‌گویند که با آمدن او رفتار رژیم ایران حداقل به میزانی تغییر خواهد کرد. اما این تعبیرهای مماشاتگرانه توسط بسیاری از سیاستمداران مردود دانسته شده است. نایب رئیس پارلمان اروپا در این باره به سیمای آزادی می‌گوید: روحانی عامل تغییر نیست. او در ادامه همین رژیم است. آنها چهره عوض می کنند ولی سیاست عوض نمی کنند. لذا این تفکیک بین مدره و سخت‌سر کاملا مصنوعی است، زیرا همه آنها یکسان هستند. در رژیم آخوندها هیچ مدره‌ای وجود ندارد، مگر اینکه کسی معتقد باشد یک جنایتکار می تواند یک مدره باشد، که در واقعیت چنین فردی وجود ندارد. A person can be a moderate criminal, which I don't believe. That this government, the Iranian government, is the government that provides the greatest amount of political, military, and financial assistance to terrorists around the world. In my judgment, perhaps the greatest threat to the broader world community at this time, and as much of a threat as they are and a destabilizing influence as they are today, one can only imagine how threatening and aggressive and intimidating they would become, not only in the neighborhood and not only in the Middle East, but around the world once they were nuclear armed. These talks have gone absolutely nowhere. It is an organization that first alerted U.S., all of us, to the mullah's nuclear programs. Had it not been for that revelation, the current Iranian regime just might have a nuclear capability today. The government of Iran is still the world's leading financier of terrorism, and it's even further along in pursuing nuclear weapons. The fact is, the government in Tehran is not going to negotiate in good faith over its nuclear weapons program. It wants nuclear weapons. It sees it as a trump card. And there's nothing in the prospect of negotiations that will convince the mullahs to give up their support for international terrorism. اعتراف وزیر اقتصاد رژیم: سونامی بیکاری در راه است. هشدار مرد اول اقتصادی روحانی درباره بیکاری: سونامی بیکاری در راه است. به زودی بازار کار کشور با بحران 8.5 میلیون کارجو مواجه خواهد شد. در صورت رسیدن آمار متقاضیان کار کشور به میزان یاد شده، کشور با تقاضای تاریخی کار در 100 سال گذشته مواجه می شود. کارشناسان بازار کار معتقدند بیکاری آنچنان برای کشور جدی شده و به یک بحران برای جوانان تبدیل شده که کمتر خانواده ای را می توان یافت که در آن حداقل یک فرد بیکار وجود نداشته باشد، و زمانی جلوه بیکاری در جامعه بدتر می شود که بخش قابل توجهی از بیکاران کشور را تحصیل کرده های دانشگاهی و افراد دارای مدارک بالاتر از دیپلم متوسط تشکیل می دهند. مسئله مربوط به بیکاری جوانان دانشگاهی چنان در جامعه مطرح شده که بیکاری این قشر حتی در بین دارندگان مدارک عالی فوق لیسانس و دکترا نیز دیده می شود، و امروز هزاران نفر از بیکاران کشور را می توان در این گروه ها جستجو کرد. علی طیب‌نیا وزیر امور اقتصادی و دارایی عنوان کرد:
از طرفی ما یک جمعیت انبوه آماده کار داریم که چیزی حدود 5 میلیون نفر در حال حاضر یا از دانشگاه فارغ التحصیل شدند یا در حال تحصیل در دانشگاه ها هستند و به زودی وارد بازار کار خواهند شد که ما باید بتوانیم برای این جمعیت کار مناسب فراهم کنیم. همچنین حدود 3.5 میلیون بیکار وجود دارد که اگر این تعداد را به آن 5 میلیون نفر اضافه کنیم، معنایش این است که حدود 8.5 میلیون نفر در آینده نزدیک جویای شغل هستند. به افزود، طبیعتاً جمعیت بیکاران و نرخ بیکاری در میان زنان و قشر جوان و تحصیل کرده بالاتر است و شاید ما بالاترین نرخ بیکاری را در میان زنان جوان داریم که اینها اهمیت و حساسیت موضوع را برای ما بیشتر روشن می کند. متاسفانه در شرایط رکودی قرار گرفته ایم و ایجاد شغل برای این جمعیت جویای کار با سختی مواجه است و همزمان با یک تورم سنگین دو رقمی نیز مواجهیم. سخنان وزیر اقتصاد درباره وضعیت بیکاری در جامعه کشور را به یک علامت هشدار جدی در این باره هدایت می کند. تلاش رژیم آخوندی برای از بین بردن آثار و شواهد قتل عام 67. بعد از 25 سال رژیم ایران همچنان به دنبال محو کردن قتل عام زندانیان در سال 1988 از اذهان است. روند اعدام‌های سیاسی به نحو چشمگیری از گزارشات تدریجی اعدام‌ها به یک موج گسترده کشتار تغییر پیدا کرد که طی چند ماه صورت گرفت. از آنجا که اعدام‌ها به صورت مخفیانه صورت می‌گرفت، تعداد واقعی کشته شدگان هنوز نامعلوم است. در حقیقت به بسیاری از خویشاوندان هرگز در مورد کشتارها یا محل دفن عزیزانشان چیزی گفته نشد. ربع قرن بعد از این کشتار جمعی، مقام‌های رژیم ایران نمی‌خواهند درباره آنچه رخ داده صحبت کنند. در واقع آنها در پی پاک کردن تمامی آثار قتل عام زندانیان هستند. این کشتار جمعی هرگز مورد تحقیق قرار نگرفت و هیچ یک از مسئولان آن زمان محاکمه نشدند. برخی از مقام‌های ارشد آن دوره امروز همچنان در مناصب کلیدی هستند. مقام‌های رژیم ایران همچنین به اذیت و آزار خانواده‌های قربانیان پرداختند، از جمله از طریق متفرق کردن تجمعات و دستگیری آنها در روز بزرگداشتی که هر سال در آخرین جمعه قبل از اول سپتامبر در گورستان خاوران در جنوب تهران برگزار می شود. این کشتار در حالی صورت گرفت که جنگ خونین رژیم ایران و عراق آخرین مراحل خود را پشت سر می گذاشت. شورای امنیت ملل متحد برای آتش بس فشار می آورد و در ژوئیه 1988 ارتش آزادی بخش ملی ایران یک نیروی نظامی که توسط سازمان مجاهدین خلق ایران، گروه اپوزیسیون مستقر در عراق تشکیل شده، به یک تهاجم مسلحانه به غرب ایران دست زد. کمی بعد از آن زندانیان سیاسی ایران اعدام شدند. در دادگاه تجدید نظر که آنها با آن مواجه شدند، از اولین گروه در مورد وابستگی سیاسی آنها پرسیده می شد. آنهایی که جواب می دادند مجاهدین، به سوی مرگ فرستاده می شدند. از برخی پرسیده می شد آیا مایل به پاکسازی میادین مین برای ارتش جمهوری اسلامی هستند؟ از دومین گروه در مورد مذهبشان سوال می شد و یک جواب اشتباه منجر به حکم مرگ می گردید. در سال 1990 عفو بین الملل گزارشی را منتشر کرد که نتیجه گیری می کند این قتل عام زندانیان سیاسی یک سیاست از پیش طراحی و هماهنگ شده در بالاترین سطح رژیم بود.